در وصف خصلت‌های عرق نوش. ای عرق، از دست تو نالان و نالان می شوم. گر نیابم من تو را به مثلی بی جان می شوم. هر زمانی گر نیابم من تو را، آه عرق، از دست تو خاطر پریشان می شوم. روز و شبها در خیالم ای عرق تنها تویی. قلتکی از تو بنوشم شاد و خندان می شوم. نوش کردم من ز تو از امر خدا بی خبر. مست و مغرور گشته و کار و کردارم نگر. کاشکی که نوشم تو را هشیار شوم دیوانه نی. در میان اهل خود دوستدار شوم بیگانه نی. می شوم در وصف تو هر روز و شب در جست و جو. کاشکی از تو عرق پولدار شوم بی خانه نی. هر گهی نوشم تو را راحت به جانم می رسد. هر گهی نوشم تو را راحت به جانم می رسد. کیف تو بر مغز و هم بر استخوانم می رسد. هر گهی از تو ننوشم مثلی که دیوانه ام. عاقبت از دست تو آفت به جانم می رسد. من از این رفتار تو از خود پشیمان می شوم. من از این رفتار تو چشم گریان می شوم. ای عرق جان، من ز تو عقل و هوشم را گم کنم. در هشیارخانه برند چندی تلاطم کنم. زحمت تو را به در به ضربت صد سم کنم. رزق و روزی یافتگی را فایده مردم کنم. من دیگر هرگز نمی خواهم شفا یابم ز تو. من دیگر هرگز نمی خواهم وفا یابم ز تو. جورگی از بین ما کنده شود. جورگی از بین ما کنده شود. پرتاید کسی تو را بنده شود. هر کسی دوستی بخواهد با تو گر روزی می آید که شرمنده شود. ای عرق، در وصف تو چندی گویم کمتر است. هر کسی نوشد ز تو از دو جهان بی خبر است. در همه اهل دیار و جای کار آبروی او بریزد مثل خاکستر شود.